سلام دوستان، خیلی خوش اومدید به چنل خودتون جاستریم. امیدوارم حالتون خوب باشه. اومدیم با کینگدام جدیدی که تو شروع کردیم یه ویدیو راجبش بسازیم. کینگدام 3562 یه سری اتفاقات خیلی جالب و کارماتوری افتاد که قراره راجبش صحبت کنیم، راجب همون الینسی که چند هفته پیش ویدیوشو گذاشتم، فکر کنم 3 هفته پیش ویدیوشو گذاشتم و ما باهاش وارد جنگ شدیم. یه جنگ اتفاق افتاد و چه بلایی سر اون الینس اومده. میخوایم راجع به اون صحبت کنیم. اگر ویدیو قبلی رو دیده باشید میدونید که ابتدای بازی یک الینسی در قالب الینس رنک 1 اومد یکی از پلیرهای ما رو، یکی از لیدرهای الینس اصلی ما رو بهش پیشنهاد داد و گفتش که بیا توی الینس اصلی باش، ولی در عوض اون الینس رو کامل تحویل ما بده. و همون روز اول یکی از مهمترین الینس های ما رو یکی از بچهای ایرانی تحویل اونا دادن و به ما خیانت کردش و در ازاش رفتش تو اون الینس و در ازاش یه دونه اثبات و جای خالی واسه خودش تو اون الینس تونست جور کنه و تا آخر هم اونجا موندش. و دقیقا اتفاق مشابه واسه خودشون افتاد. الینس 2PA و به یک فردی، البته یکم متفاوت‌تر، به یک فردی R5V دادن و اون با خاک یکسان کرد الینسو و دیگه پس نداد و همچنان هم فکر کنم پس نداده و هیچ آرفوری نداره و اونجا افتاده. الینس گیفت 10 و حیف شد دیگه. الینس گیفت 10 داره و الان بعد گذشت 2-3 روز ما هنوز رنک 1 الینس رنک 1 اون فکر نمی کنم 10 شده باشه. گیفتش هنوز 9 و الینس خوبی بود و حیف شد که خراب شد دیگه، افتاد دست یکی که اون یکی هم خودش رفت. یعنی اون نفری که این حرکت رو زد از این کینگدام رفت و مهاجرت کرد به کینگدام دیگه و یه جورایی هم به نفع الینس رنک 1 شد. یعنی کلا اون فامیلیه پاچید بعد از این حرکت. فامیلی آزروکس اگه درست تلفظش کنم یه همچین فامیلی بود که دیگه اصلا وجود نداره. همین چند تا الینس ازش مونده که آزورکس یه همچین چیزی هستش که چند تا فارم بیشتر ازش نمونده و کامل نابود شد. و حالا شاید واقعا خیلی هم بعدشون فکر نکنم اومده باشه الینس رنک 1 و یک مقداری هم بعدش جنگ شده، یک جنگ داخلی ریزی اتفاق افتاد، ولی در صورت اون الینس از هم پاچید و کامل نابود شد و بعضیاشون مهاجرت کردن به کینگدام های بغلی و بعضیاشون هم موندن و ادغام شدن با الینس رنک 1. اما در صورت من میخوام قدرت کارما رو نشون بدم که ببینید یه دقیقا همچین حرکت سر ما زدن و بعد حدود 1 ماه همون بلا سرشون اومد و با درد بیشتر. ما روز اول اون بلا سرمون اومد، خب یکم فشار خوردیم، ولی اونا بعد 1 ماه این اتفاق افتاد قطعا اذیت شدن و خیلی هاشون رفتن. و نکته جالب این که همون پلیر ایرانی که من اصلا روی صحبتم با اونه باشم چت کردم بعد از اون اتفاق و جز تنها نفراتی بودم فکر کنم بهش پشت ندادم و بی‌احترامی هم بهش نکردم. گفتم خب نظرت این بوده، نظرت واسه خودت محترم، ولی خب نباید این حرکت سر بچه‌ها میزدی. و اون به خاطر اینکه توی اون الینس باشه، توی اون الینس رنک 1 باشه، اومد الینس ما رو تحویل داد و امیدهای ما رو ناامید کرد یه جورایی با اون حرکت. و الان کو اون الینسی که به خاطرش ما رو فروختی و رفتش کینگدام دیگه، رفت فکر میکنم 3563 رفت کینگدام دیگه و دیگه الان نه اون هست نه اون الینس هست و فقط یک مقداری فوش بود که برای خودت خریدی. بازم میگم من هیچ بی‌احترامی واقعا نکردم و چون زیاد دیدم از اینا. شما اگه تراویان بازی کرده باشید زیاد میبینید از این حرکات عجیب غریب، پس برای من خیلی عادی بود و زیاد اذیت نشدم. درسته یکم برای بچه‌هایی که زحمت کشیدن ناراحت شدم، یعنی خودم زیاد واقعا ناراحت نشدم از این قضیه و میخواستم بگم فقط این کار اشتباه بود. این حرکت رو زدی دوست من و الان نه اون الینس هست نه اون جای خالی که میخواستی در ازای دادن الینس بدی هستش و نه هیچ چیز دیگه و همین سادگی اعتبار خودتو خراب کردی. نکته جالب که من از بعضی از R5 ها و اعضای شورای لیدری پرسیدم این بود که یک جنگ داخلی هم ظاهرا اتفاق افتاد. من پیش بینی کرده بودم همون 2 هفته پیش که بین الینس 1 و 2 جنگ داخلی اتفاق میفته و من خیلی مشکوکم هستم که کارکار رنک 2 که الان شده رنک 1 یعنی کارکار همین MZ ها باشه و کار درستی هم هست، چون واقعا این آزروکس ها یا آزورکس ها خیلی دیکتاتورای بد و وحشتناکی بودن. من همون موقع بهشون گفتم، اون موقع که داشتن ما رو میزدن دوتایی، به همشون پیام دادم. آرفورای همین الینس MZ که اول هستش به همشون من گفتم که آقا اینا دیکتاتورن، اینا با اینا بخواید وارد
اجماع بشید دهنتون رو صاف میکنم. و همچنان هم این مجیک هم همون آرفور هاشون هستش که الان اومده اینجا آرفوری گرفته و هستم فعلا. بسیار سیاستمدار خوبی هستش، به خودش هم گفتم ولی تو آخرش دیکتاتور یه حرکت سر این گینام میزنی و الان داره خیلی جلب اعتماد میکنه. کلی پیام بازی باش کردم و بسیار سیاست مدار کثیفی است. یعنی سیاست مدار عجیب غریب. اون اول که ما جامپ زدیم فکر میکرد فقط ما هستیم و نمیدونست MZ ها هم اینجا هستن و همون اول شروع کردم به پیام دادن به الینس ما که بی‌طرف های ما رو بپرونن و یه حجم عجیبی به تمام پلیرهای ما هم تو نامه هم تو چت دادن که از اون الینس لفت بدید، اون الینس دشمن هستش، قراره به زودی صفر بشید و کلی از ممبرای ما رو اینطوری پرون از اون ور الینس اصلی ما رو اونطوری گرفتش و کلی حرکت های اینچنینی در طول بازی کردن و یک قدرتی به دست آوردن، اما در آخر بالا یک سوتی دادن و الینسشون کلا پاچید. اما همچنان هستن نفراتشون و من فکر میکنم پیش بینی من اینه که حالا ادعایی ندارم راجع به بازی واقعا که بگم پلیر خفنی هستم، ولی حداقل درست مافیا که بازی کردیم میدونیم کی راست میگه کی دروغ میگه. نظر من اینه که اینا میخوان اعتماد جلب کنن، یک الینسی داشته باشن اینجا و با اعتمادی که جلب میکنن یک الینسی رو در دستشون داشته باشن، بتونن توسعه بدن که بعد از KVK اول، بعد از مهاجرتشون اگر اکانت اصلیشون رو تونستن بیارن، از طریق همون الینس جنگ داخلی رو شروع کنن و کینگدام پس بگیرن. این پیش بینی من هستش، زیاد دقیق و محکم نمیتونم بگم ولی ظاهرا داره دروغ میگه. یعنی هر چقدر میگه که به من اعتماد کنید و هر چقدر کار انجام بده، باز به نظر من برنامه‌اش این هستش و این اتفاق امکان داره بیفته. من قشنگ توی ویدیو 2 هفته پیش الان پلیش هم میکنم که قشنگ اونجا توضیح دادم که چه اتفاقی قرار بیفته. الان اگر پیداش کنم پلیش میکنم. برنامه بر این شد که الینس یک، خب ما درگیری اصلی و ابتدای سر همون بود، الینس یک بود، ولی خب اونا الینس دو هم مجاب کردن که توی جنگ شرکت کنه بر علیه ما. ولی من تحلیل خودم میگه بالاخره بین این دوتا جرقه اتفاق خواهد افتاد و هرچی جلوتر بریم احتمال این جرقه بیشتر میشه و یک جنگ داخلی دیگه داریم. و بعد از این اتفاقی که افتاد کلا و الینس منحل شد و به همین سادگی و شیکی یه الینس خفن به الینس گیفت لول 10 کلا یعنی با خاک یکسان شد، حتی دیگه کاریش هم نمیشه کرد و با خاک یکسان شد. خیلی به نظر من خوب شد واسه کینگدام. واقعا باز همچنان سر حرفم هستن. خیلی هم از R4 ها و R5 ها هم باشون صحبت کردم، بر همین تفکر هستن که اینها میخواستن یک جنگ داخلی رو استارت بزنن و شانس آورد کینگدام ما که این اتفاق افتاد. شاید هم شانس نبوده باشه کار بچه MZ باشه، در هر صورت اتفاق خوبی بود واسه کینگدام چون قطعا دهن ما رو صاف میکردن اینا و جنگ داخلی توی کینگدام اتفاق میافتاد و بسیار هم دیکتاتور و اصلا مسخره، یعنی رومخا، یعنی موجودات عجیب غریب رومخن و باز این MZ ها وضعیتشون بهتره. باز جلوتر بیشتر معلوم میشه که چقدر تو مدیریت قوی هستن. و خوبی این آزورکس ها فقط این بود که سیاستمدارای خیلی خوبی بودن که توی KVK ها میتونستن به درد بخورن. واقعا خیلی خوب، یعنی واقعا سیاست های خوبی رو اعمال میکردن و خیلی درست و دقیق عمل میکردن و اصلا مولا درزش نمیرفتش. اینو من قبول دارم، اعتراف میکنم. یعنی درسته رقیب من هستم ولی میپذیرم که سیاست فوق‌العاده دارن، حداقل از سیاست های ما خیلی بهتر بودن. حالا یه سری نکاته که جامپ ما چرا شکست خوردم نوشتم، یه روزی بالاخره ویدیوشو میگیرم که واسه جامپ های بعدی استفاده بشه. اما یکی از دلایلش این بود که سیاست ما رو در واقعی نداریم که ضعیفتر از سیاست این آزروکس ها بودش و شکست خورد. تو سیاست شکست خوردیم همون ابتدای کار و کلی از پلیرهایی که با ما جامپ کردن و ما از دست دادیم. یعنی پلیر اومد با ما جامپ کرد، بعد جامپ رفت تو الینس اونا به خاطر سیاست های درستی که اونا اعمال کردن و همون اول یه جورایی کار ما رو تموم کردن. اما در هر صورت الان کینگدام به صلح و ثباتی رسیده، از بچهای ما هم نفرات زیادی نمونده و چند تا بچهای ما بیشتر بازی نمی‌کنم و منم تا جایی که حال کنم بازی می‌کنم. فعلا که حال می‌کنم، احتمالاً تا KVK 1 تا تای KVK 1 هستم. حالا بعدش اگه کینگدام خوبی بود اکانت اصلیمو میارم، اگه کینگدام خوبی نبود که بیخیال میشم دیگه به همین سادگی و خوشمزدگی. امیدوارم ویدیو به دردتون خورده باشه. البته چیز خاصی نداشت که به دردتون بخوره، اما یک نکته آموزشی و یه جورایی کلید اسرار تور داشتش که هیچ وقت این کارا رو نکنید و کارما میاد میزنه تو
کمرتون رو از غیب یه کارمای میرسه و اینطوری میاد الینز اصلی شما رو برمیداره میبره. اگر الینز اصلی مردم بردارید ببرید. مرسی از حمایتاتون. جان تلگرام و اینستاگرام بشید. لایک و سابسکرایب فراموش نشه. ویدیوهای بعدی خدایا رو نگهدارتون.